الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. صدق الله العظیم. خدمت همه عزیزان و بزرگواران صائمین ماه مبارک رمضان، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با درسی از دروس دیگر، دروس رمضانی، همه شما عزیزان و بزرگواران را خوش آمدید میگویم. همانطوری که در جلسه گذشته دانستیم و فهمیدیم که ماه مبارک رمضان ماه فتح و فتوحات هست. مسلمانان در جهاد بیرون می شدن، در مقابل دشمن استادگی می کردن. الله سبحانه و تعالی اونها را پیروز می ساخت و الله سبحانه و تعالی فتح و ظفر و پیروزی را از آن مسلمین می گردانید. حالا می خواهیم این را بفهمیم و بدانیم ارتباط ماه مبارک رمضان با جهاد و رمضان، اینها با هم چی ارتباط دارن؟ اینها با هم دیگر چی مناسبت دارن؟ مناسبت اینها چیست؟ و مسلمان ها در ماه مبارک رمضان که پیروز می شدن، حتما بین رمضان و در بین جهاد ارتباطی هست که فتح و ظفر و پیروزی از آن مسلمین می شد. ارتباط جهاد با رمضان، یعنی وجوه مشترک بین رمضان و جهاد فی سبیل الله. اول اینکه در جهاد مشقت هست، سختی هست و بدون شک در ماه مبارک رمضان هم سختی هست، در ماه مبارک رمضان هم مشقت هست. پس وقتی مشقت و سختی آمد صبر میخواهد. همانطوری که گفتیم ماه مبارک رمضان ماه صبر، باید در رمضان انسان صابر باشه، در جهاد هم صبر و استقامت لازم و ضروری است. پس صبر هم در جهاد لازمه، هم در ماه مبارک رمضان. در جهاد استقامت لازمه، در ماه مبارک رمضان هم استقامت لازم و ضروری است. نکته دیگر، در جهاد انسان ترک میکنه لذت‌های دنیا را. وقتی کسی که در راه جهاد قدم گذاشت دیگه نمیتونه با اون لذت‌هایی که دیگران دست دارن مجاهد در راه جهاد دست پیدا کنه. یعنی وقتی مجاهدین از لذت‌های دنیا فاصله میگیرن، در ماه مبارک رمضان صائمین ماه مبارک رمضان هم از لذت‌ها فاصله میگیرن و دست به لذت‌ها و غذاها ولو که نزدیکشان هست، در کنارشان هست، دست نمیبرن. پس این مناسبت بین جهاد و رمضان هست. در جهاد مبارزه هست، مبارزه با دشمنی که انسان او را میبینه با او مبارزه میکنه. در رمضان هم ماه مبارزه هست، مبارزه با نفس، مبارزه با خواهشات، مبارزه با هوا و هوس. پس مناسبت داره. در جهاد معامله با الله سبحانه و تعالی هست. انسان مجاهد معامله کرده با الله سبحانه و تعالی. ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. در روزه هم معامله با الله هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند الصیام لی، روزه از آن من هست و پاداش روزدار را من هم میدهم. همچنین از جمله وجوه مشترکی که بین جهاد و صیام هست اینه که در جهاد
در صفوف مسلمین وحدت هست، بنیان و مرصوص هست. در صف جهاد دیگه نگاه نمیکنه که تو عربی، تو عجمی، تو ترکی، تو تاجیکی، تو سیایی، تو سفیدی. وحدت هست، انسجام هست، نه این که بحث قوم و قبیله و اینها باشه. در ماه مبارک رمضان هم ماه انسجام هست. در سفره افطار محبت رو میبینیم. عرب به عجم محبت میکنه، عجم به عرب محبت میکنه، فقیر با غنی محبت میکنه، غنی با فقیر محبت میکنه. نگاه نمیکنن تو از کجایی و از کدام قومی و از کدام قبیله. ماه مبارک رمضان و جهاد، وقتی که ما این وجوه مشترک و این مناسبات مشترک را بین جهاد و روزه دیدیم، پس حالا به این نگاه کنیم. مسلمان ها در بدر، در غزواتی که در ماه مبارک رمضان رخ داد، در فتح مکه، مسلمان ها تا زمانی که ملبس به این دو صفت بودن، به این دو صفت، الله سبحانه و تعالی می فرماید بلا ان تصبروا و تتقوا، صبر و تقوا. اگر این دو صفت برای مجاهد آماد، اگر این دو صفت برای مسلمان آماد، مسلمان فاتح میشه، فتح و پیروزی از آنش میشه، در مقابل دشمن پیروز میشه، غالب میآیه و دشمن مغلوب میشه. الله سبحانه و تعالی میفرماید بلا ان تصبروا و تتقوا و یأتوکم من فورهم هذا یمددکم ربکم ب5000 من الملائکة مسومین. خیلی مهمه. الله سبحانه و تعالی ماه مبارک رمضان ماه صبر گفته و تو روزه بگیر لعلکم تتقون، تا متقی بشی. این دو صفت که در زندگی احیا شد، انسان وقتی صابر شد و متقی شد، کمک پروردگار می آیه، فرشتگان پروردگار می آیند به نصرت، به پیروزی، به کمک. این ملائکه کجا حضور پیدا کردند؟ در بدر. غزوه بدر در کدام زمان بود؟ در ماه مبارک رمضان. پس به اینه که مناسبات و یا ارتباطات جهاد با ماه مبارک رمضان خیلی عمیق و خیلی تنگاتنگ و نزدیک هست. بلا ان تصبروا و تتقوا، وقتی صابر شدید و تقوا را پیشه خود ساختید، و یأتوکم من فورهم، می آید به نصرت شما، به کمک شما، به حمایت شما. الله سبحانه وتعالی می فرسته ملائکه خود را، فرشتگان خود را به نصرت شما و کمک شما. پس به اینه که انسان باید متوجه باشه در تجارت خود. الله سبحانه و تعالی می فرماید یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة، ای اهل ایمان آیا شما را راهنمایی نکنم؟ هل ادلکم، شما را راهنمایی نکنم بر تجارتی که، یعنی راهنمایی کنه ای الله، نجات بده، راه را نشان بده، ما را نجات بده. از چه چیز؟ تنجیکم، شما را به یک تجارت راهنمایی میکنم که شما را نجات میده از عذاب علیم پروردگار. چی کسی هست که این تجارت را دوست نداشته باشه؟ چی کسی هست که بگه من دوست ندارم چنین تجارت را که او سبب نجاتم از آتش بشه، از عذاب علیم بشه؟ ذره عقل اگر کسی داشته باشه به دنبال چنین تجارتی میگرده، جستجو میکنه. انسان هایی که تاجرن، معامله‌گرن، اگر بفهمن که مالشان با مسافت و مساحت های دور
کشورهای بالاخره دور افتاده بتوانند در آنجا مال خود را به خاطر ربح و فایده انتقال بدن، انتقال میدن. کشورها را یک تاجر طی میکنه، مسیرهای دور و نزدیک طی میکنه به خاطری که در تجارت خود فایده داشته باشه. این تجارتی که انسان را از آتش الله، از عذاب علیم نجات بده، همه ما دوست داریم. پس تجارت، این تجارت چیست؟ اینه که تؤمنون بالله و رسوله، ایمان به الله و رسولش. که ما مسلمان ها وقتی میشنویم تؤمنون بالله و رسوله میگیم الحمدلله، ایمان داریم به خدا و پیامبر. نکته دوم و تجاهدون فی سبیل الله، جهاد میکنن در راه الله به اموالکم و انفسکم. ایمان میارید به الله سبحانه و تعالی، به رسول صلی الله علیه و سلم، جهاد میکنید در راه الله با مال خیش، با جان خیش. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، این برای شما بهتره. ان کنتم تعلمون، اگر شما بدانید، بفهمید، بدانید، خیلی برای شما بهتره. خب ثمره و نتیجه چی میشه؟ یغفر لکم، الله سبحانه و تعالی میامرزه برای شما گناهان شما را، و یدخلکم، داخل میکنه شما را جنات تجری من تحت الانهار، او جنتی که نهرها داره، جوها داره، جنتی که الله سبحانه و تعالی در این ماه مبارک رمضان فتحت ابواب الجنه، دروازه های این جنت را باز کرده، مسکنهای زیبا طیبه فی جنات عدن، در این جنتی که الله سبحانه و تعالی این را برای شما انتخاب کرده، برای مجاهدین فی سبیل الله و برای صائمین ماه مبارک رمضان. و اخرى تحبونها، و چیز دیگری که شما دوست دارید، او چی هست؟ نصر من الله و فتح قریب، نصرت و پیروزی از جانب الله، پیروزی که نزدیک هست. و بشر المؤمنین، مژده بده مؤمنین را. پس ارتباط جهاد با ماه مبارک رمضان اینه که الله سبحانه و تعالی وقتی این دو صفت را، صبر و تقوا را نصیب انسان کرد و انسان ملبس به این دو صفت شد، در حقیقت این تجارت با الله سبحانه و تعالی کرده، معامله با الله سبحانه و تعالی کرده. الله سبحانه و تعالی فتح و ظفر و پیروزی میاره. و همچنین ارتباط جهاد با ماه مبارک رمضان، ماه مبارک رمضان ماه نزول قرآن هست. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم می فرمایند ان الله یرفع بهذا الكتاب اقواما و یضع به آخرین. الله سبحانه وتعالی به وسیله قرآن قومی را بلند میبره، عزت میده، سرفرازی میده، سربلندی میده، فتح و ظفر را از آن اونها میگردانه که این قوم چنگ به قرآن بزنن. اونهایی که در جهاد روان هستن میخوان فتح و ظفر و پیروزی، باید عامل به کتاب الله و سنت رسول صلی الله علیه وسلم. جهاد ما باید موافق به قرآن باشه. این قرآنی که در رمضان نازل شده، شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، جهاد ما باید موافق به سنت رسول صلی الله علیه و سلم باشه. وقتی که جهاد ما جهاد قرآنی، جهاد ما جهاد نبوی شد، آن وقت فتح و ظفر و پیروزی می آیه. جهاد به خاطر نجات مستضعفین هست. ماه مبارک رمضان به خاطر واقف شدن از حال مستضعفین هست. خیلی مهمه. جهاد به خاطر نجات مستمندان هست، نجات او کسانی که در زیر سایه دشمن قرار گرفتن. حرکت بکن و اونها را نجات بده. رمضان به خاطر نجات از زیر
دست دشمن بزرگی که نفس هست، خواهشات هست، هوا و هوس هست. پس به اینه که رمضان به خاطر واقف شدن از حال مستضعفین و جهاد به خاطر نجات مستضعفین. همچنین وقتی نگاه میکنیم ارتباط رمضان با جهاد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند من جهز غازیا فقط غزا. کسی که یک مجاهد در راه الله سبحانه و تعالی تمویل بکنه، به جهاد نمیری، مجاهد در تمویل بکن، خانواده مجاهد در تمویل بکن، گویا که تو در خط اول و در جهاد هستید. در رمضان رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند من فطر صائما كان له مثل اجره غیر انه لا ينقص من اجر الصائم شیئا او کما قال. کسی که در رمضان یک مسلمان را افطاری میده، یک صائم را افطاری میده، همون قدر که اجر و ثواب او گرفته الله سبحانه تعالی به این شخص هم میده، بدون اینکه از اعمال او شخص چیزی کم بشه، از اجرش چیزی کم بشه. پس این مناسبات جهاد با ماه مبارک رمضان هست. الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده تا اینکه بفهمیم و بدانیم که ماه مبارک رمضان ماه جهاده، ماه تلاشه. وقتی انسان جهاد و تلاش ورزید، والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، کسی که تلاش کرد، کوشش کرد در راه الله سبحانه و تعالی، جهاد با دشمن، جهاد با نفس، جهاد با هوا و هوس، جهاد با خواهشات، همه اینها جهاد هست. لنهدینهم سبلنا، الله سبحانه و تعالی میگه من راه را برای اونها نشان میدم، من برای اونها فرج و گشایش میارم، من مشکلاتشان را حل میکنم، من فتح و ظفر و پیروزی از آن ایشان میگردانم. الله سبحانه تعالی به ما توفیق بده تا اینکه تجارت با الله داشته باشیم. ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم، معامله با الله داشته باشیم. این تجارتی که الله ما را راهنمایی کرده که میفرماید یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب علیم، این تجارت را متوجه باشیم و این تجارت را از دست ندیم. الله سبحانه و تعالی مجاهدین واقعی که در هر گوشه ای از دنیا در نبرد و در صحنه جنگ و جهاد قرار دارن، الله سبحانه و تعالی فتح و ظفر و پیروزی نصیب ایشان بگردانه، خانوادهایشان را حفظ بفرمایه و الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بده تا به نوعی از انواع جز مجاهدین راه حق باشیم. تا برنامه بعد همه شما عزیزان و بزرگواران را به خداوند کریم و رحیم می سپارم. والسلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.